به نام خدا. سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی باشه. بریم سراغ فورکست این هفته، یک شنبه 31 خرداد. ببینیم که در طول هفته آینده چه سطوحی رو میتونیم داشته باشیم و چه فرصت‌هایی برای معامله روی بازار وجود خواهد داشته. و معمولا با طلا شروع می‌کنیم. در مورد این محدوده و این اوردر بلاک ویکلی صحبت کردیم تو ویدیوی آموزشی که دیروز براتون آپلود کردم. اگر ندیدید میذارم ان یا این بالا یا این بالا ببینیدش حتما. و یه برخوردی که به اوردر بلاک ویکلی داشتیم و ریاکشنی که گرفتیم. برگردیم تو تایم پایین، تایمی که میتونیم روش کار بکنیم و ترید بزنیم. توی تایم فریم یک ساعته من بعد از برخورد قیمت به این محدوده، خب ببینید این محدوده خیلی جوندار و بزرگی هم هستش. اگر هم بخوایم براش تارگت مشخص بکنیم رو تو فورکست هفته پیش من توضیح دادم. این سطح ما تارگت خودش رو داده، اوکی. اما سطح به شدت جونداریه و میتونه قیمت رو به سمت پایین ادامه بده، حرکت قیمت به سمت پایین ادامه دار باشه. اما ما اینجا نیستیم که بیایم حدس بزنیم که قیمت اینجا اینجوری میشه، اینجا اینجوری میشه. نه، ما این کارا رو نمیخوایم بکنیم. ما سطوحی که میتونیم روش اسکلپ بگیریم، ریاکشن بگیریم رو قراره با هم دیگه مشخص و بررسی بکنیم. زمانی که قیمت به این محدوده برخورد کرد، من انتظار یه برگشت قیمت خیلی بیشتر از این سطح داشتم. توی لایو ترید در موردش صحبت کردیم، تریدش کردیم، اما انتظار داشتم که این محدوده قیمت رو به سمت بالاتری پوش بکنه. در حال حاضر ما چی داریم روی چارتمون؟ ببینید یه گره FTC ما اینجا داریم که روز جمعه من منتظر برخورد بهش بودم، اما قیمت ها نزدیکیش اومد و یک سطح نقدینگی خیلی خوب براش درست کرده. ما اینجا نقدینگی داریم و دو تا سطح، یه بلاک هم اینجا داریم که آپتیمایز شده. این سطح احتمال اینکه قیمت بیاد برخورد بکنه، ریاکشن بده و بار بعدی بیاد و اینجاها رو برداره زیاد هستش. توی این محدوده ها میشه برای بای زدن قیمت به طلا نگاه کرد. توی تایم 15 دقیقش رو با هم نگاه بکنیم و کاملا مشخصه یه محدوده گره‌ای که اینجا داریم، تو تایم بالاتر هم که بلاک هستش و یه جای خیلی خوبیه برای معامله بای زدن. نقدینگی هم داره، نقدینگی روز جمعه هم هستش اونجا. و بیایم بالاتر، ما اینجا اینو داریم و ببینیم آیا اکتیو شده یا نه. میبینیم که اکتیو نشده، اوکی. حالا به چه دلیلی؟ بچهای منتورینگ دیگه اینا میدونن. ما به این ذهنیت بدونید که این سطح اکتیو نشده. اما اگر بریم تایم فریم های پایین تر، ما دو تا محدوده داریم. یکی اینجاست، یه سطح خیلی مشخص و درستی هم هستش، یه دراپ بیس دراپی که اتفاق افتاده و قبلش هم ما اینجا حرکت های سی پی رو داریم، یا نقدینگی که به صورت ترند لاین ایجاد شده. تایم رو اگر ببریم پایین، کاملا شیب ترند لاین مشخص هستش. یه نقدینگی که اینجا حرکت سی پی که اتفاق افتاده. اگر قیمت به سمت بالا حرکت بکنه، میتونه نقدینگی های این محدوده رو بگیره که آپتیمایز شده. بلاکش همیشه اینجا، ولی خب ما کل بلاک رو در نظر میگیریم. حالا وقتی برسه برای نوع ورودش تصمیم میگیریم که تحت ساپورت همین گره بزرگترمون هستش. اگر قیمت این محدوده رو هم رد بکنه، طبیعتا اینجا ریاکشن خواهد داشت. اگر این محدوده رو رد بکنه، ما به جا مونده از همین بلاک این محدوده رو داریم. اگر تایم رو ببرم توی یک ساعته، احتمالا بتونیم محدوده بهتری رو هم به دست بیاریم. دقیقا هم همین اتفاق افتاد. یک گره، یک بلاک توی نقطه آخر این محدوده داریم، حدود 4425 و میتونه اینجاها بازی در بیاره قیمت. من فکر میکنم قیمت اگه بخواد بره بالا، میاد یه تاچی میزنه، نقدینگی اینجا رو جمع میکنه، از اینجا برمیگرده. حالا تو سناریویی که قیمت عذرخواهی میکنم، تو سناریویی که قیمت بیاد این محدوده رو رد بکنه، میشه سناریوی سختمون. من توی این ناحیه تایم رو ببرم بالاتر، دنبال پیدا کردن اینجا. توی این ناحیه من سطح درست درمونی برای اینکه قیمت رو به سمت بالا پوش بکنه ندارم. یعنی من چیزی رو نمیتونم اینجا پیدا بکنم. با هزار التماس شاید اینجا بیاد تو محدوده های پایین ترش، شاید جای سیفی نیستش و احتمال رد شدن اینجا تا حدود 4000، حتی اینم میبینید تاچ شده، 3895 هم حتی تاچ شده. ولی خب تارگت های به نظرم دور از انتظاری میتونه باشه. فعلا با اونجا کاری نداریم. همین محدودهایی که اینجا هست رو حرکت کردن زمان بره. طبیعتا ما میتونیم یه همچین حرکت هایی داشته باشیم و من فکر میکنم با توجه به بحث اینکه این سطح تارگت خودش رو هم داده، میتونه قیمت بیاد و اینجاها رو رد بکنه. بالاتر از این هم بعید میدونم توی این هفته ما بتونیم ببینیم. اما محض اینکه داشته باشید روی چارتتون، ما این گره رو هم توی تایم یک ساعته حدود 4500 و 4644 برای طلا داریم و میتونه ریاکشن
داشته باشه. بریم سراغ یه چارت دیگه. اگه موافق باشید با DXY اول بریم، بعد بریم سراغ یورو USD. DXY این محدوده ها رو مشخص کردیم، تو فورکست هفته پیش و هفته قبلش و کاملا هم قیمت اومده مثل همون حرکت کرد. حالا قیمت که نمیتونیم بهش بگیم، چارت اومده مثل همین انتظارات ما حرکت کرده و اگر بیایم یک استپ بالاتر، ببینید اینجا نقدینگی گرفته شده و میتونه یک مقداری همچنان خودش رو DXY به سمت بالا حرکت بده. بماند که ما اینجا محدوده خیلی درستابی هم نداریم، گره FTC هستش که خیلی به زوره و خودش البته تاچ شده این گره هستش، میتونه جای موثقی باشه. DXY که ما ترید نمی کنیم، ما صرفا داریم حرکتش رو احتمال میدیم و ببینیم که روی یورو چه حالا ذهنیتی وجود داره. در حال حاضرم روی این بیس نشسته، بیسی که این سقف رو گرفته، یک برگشتی اینجا داشته، اینجا احتمالاً این سطح اکتیو نشده بوده، بله، اما الان که اکتیو هستش باز هم میتونه این محدوده کار بکنه و به سمت بالا حرکت بکنه. اگر اینجا رد بشه طبیعتاً بیس و FTC که اینجا وجود داره میتونه باعث نگه داشتن ارزش DXY بشه. اما من فکر میکنم که ما یه برگشت و حرکت به سمت بالا رو توی DXY میتونیم شاهد باشیم. خیلی تفاوت خاصی تو سناریوهامون اتفاق نیفتاده برای چارتا، با اینکه حالا هفته خیلی آرومی هم نبود اما خیلی هم تغییر خاصی رو توی چارتا اتفاق نیفتاده. بریم سراغ یورو USD، ببینیم یورو USD چه خبره. در مورد این محدوده‌ای که اینجا وجود داره صحبت کرده بودیم، در مورد این قسمت صحبت کرده بودیم تو فورکست هفته پیش و به این حالت قشنگی واکنش نشون داد. در مورد این بیس صحبت کردیم، واکنشش رو نشون داده و در حال حاضر ما یه محدوده CO شده داریم به سمت پایین، کامل CO کرده. تایم رو اگر بیاریم 1 ساعته، یک برگشتی به این محدوده و میتونیم انتظار ادامه حرکت نزولی رو از یورو USD داشته باشیم. یک بیسی هم اینجا برامون ایجاد کرده که قیمت میتونه بیاد این گپ ها رو پر بکنه و خودش رو به اینجا برسونه. یک مقدار با توجه به پتانسیلی که DXY برای بالا رفتن داشتش بعیده، اما اینجا هم اگر دقت بکنید از دیدگاه کلاسیک اگر بخوایم به این محدوده نگاه بکنیم، محدوده‌ای که چند بار قیمت بهش برخورد داشته، قابل ترید نیست برای من اما میتونه قیمت رو به سمت بالا حرکت بده. همچنان میگم یورو هم دقیقاً مثل DXY خیلی تفاوت خاصی توی ذهنیتمون به وجود نیاورده. من فکر میکنم قیمت از این محدوده میتونه به سمت پایین حرکت بکنه. به چه دلیل؟ یک بیسی شکسته شده، در زمان شکست گره ایجاد کرده، به سمت پایین دراپ کرده و گرمون اکتیوه. حالا که بهش پول بک داده، اینجاها بچه‌ها پول بک مناسبی نبود اما اینجا یه پول بک مناسبه، میتونه قیمت رو به سمت پایین حرکت بده. با توجه به اینکه این زیر هم من بیسی برای برگردوندن قیمت نمیبینم. یکم یورو بای زدنش ریسکیه، بیشتر شاید سل زدنش سطح‌های منطقی تری بهمون بده، ولی بای زدنش ریسکیه و در بدترین سناریو هم میتونه خودش رو به همین 1.12846 که توی هفته‌های گذشته در موردش صحبت کردیم برسونه. تایم رو بیاریم 5 دقیقه، ببینیم توی 5 دقیقه یورو USD چه خبره. تایم پایین‌تر ورود بهتری خواهیم داشت. بله، وقتی میگیم تایم فریم های مختلف رو چک کنید به خاطر اینه. تایم 5 دقیقه هم اینجا ما یه بیس خیلی خوبی داریم. یه ذره سناریو رو برای اینکه بیاد اینجاها رو CO بکنه، اینو بگیره وجود داره. این بیس هم بیس جونداریه، اومده قیمت این کف رو شکسته، برگشتی که اتفاق افتاده و یه دراپ شدید بعدش. پس اینجا هم برای یورو USD میتونه یه سطح مهم باشه. بریم روی چارت داو جونز اگر موافق باشید. داو جونز رو با هم دیگه تایم فریم 1 ساعته نگاهی بکنیم، ببینیم که اوضاع در چه حالی هست. کلا استاک ها آن فایر هستن به خاطر حالا بحث توافقی که اتفاق افتاد و بحث اسپیس ایکس، سهام اسپیس ایکسی که عرضه شده. اما من فکر میکنم که این بیس برخوردش تا همینجا کافی بود. اینجا میبینید برخورد داشته و به سمت بالا حرکت کرده، اومده اینجا رو تاچ کرده و میتونه یک مقداری به سمت پایین حرکت بکنه. محدوده اولی که قیمت میتونه ترمز داشته باشه تقریبا این هست که قیمت هم تاچ نکرده. خیلی مطمئن نیست، به نظر من میتونه خودش رو تا این پایین این گره و حتی عددهای 50380 برسونه. اینها هم اصلاح هست بچه‌ها، قرار نیست که ما از اینجا داو جونز رو ببینیم که مثلا اینجا رو بشکونه بره به سمت پایین مگر یه اتفاق عجیب غریبی توی فاند مارکت بیفته. من فکر می‌کنم
اصلاحی که یک مقداری داشته باشیم تا این محدوده ها، تا این گره بزرگ، حتی بخوایم ما اسکیل بزرگ این گره رو هم داشته باشیم، میشه به این حالت من فکر میکنم نفوذ داریم. میاد یه هانت میکنه از اینجاها به سمت بالا حرکت میکنه، در حالی که این FTC هم سفارش های پشتش برداشته شده و دیگه راهی برای جا و بهانه‌ای برای اینکه از اینجاها به سمت پایین برگرده به نظر من برای داو جونز هم وجود نداره. دیگه خدا رو شکر با نفت و اینا من کاری ندارم، چون که دیگه حالا فعلا توی این بحث آتش بسته ایم، خیلی اتفاق خاصی نیافتاده براش. تارگتی که برای قیمت گذاشته بودیم بعد از حالا باز شدن مارکت، رد کردن این محدوده و رسیدن به حدود $72 که یکم با توجه به اینکه خیلی اصلاح داشته نفت، شاید به این زودی ها یکم بعید باشه که $8 دیگه ما بخوایم نفت رو به سمت پایین ببینیم. در حال حاضر قیمت به این لانگ شادو داره برخورد میکنه، جاییه که میتونه قیمت رو به سمت پایین حرکت بده. بریم سراغ این بچه یتیم بیت کوین، ببینیم که بیت کوین داره چه اتفاقی براش میفته. در مورد بیت کوین تو هفته پیش، توی فورکست هفته پیش صحبت کردیم، کاملا از اینجا بای شد صحبتی که انجام شده بود، بیسی که دوباره برخورد کرده. اینا حالا در طول لایوهای هفتگی ما در موردشون صحبت کرده بودیم. ببینید برخوردی که اتفاق افتاده، این سطح هم کار کرده، تمام محدودهایی که کشیدیم عملا کار کرده، دوباره برگشت داشته به حدود $62,000 و من فکر میکنم که اینجا در حال حاضر میتونه بیت کوین رو یک کم به سمت پایین بیشتر حرکت بده. اما تارگت نهایی که من دارم برای بیت کوین میبینم، نهایی که نمیتونیم بهش بگیم برای این هفته، اینه که یک کم خودش رو باز هم به سمت بالا حرکت بده. در حال حاضر سطح بکری روی این چارت دیگه وجود نداره، من حتی اینو هم بدم عقب. برخلاف هفته پیش که مارکت پورتریدی داریم، فکر میکنم این هفته باید دوشنبه سه شنبه بگذره تا ما بتونیم بگیم که هفته ترید داره یا نه. همین الان که اگه دقت بکنید رو چارت ها ما سطح بکری از دیدگاه من وجود نداره. باید بریم سراغ تایم های پایین تر، زمانی که مارکت باز میشه بیایم در مورد چارت ها تصمیم بگیریم. اینجا میشه جای آپتیمایزی که قیمت میتونه خودش رو یه تک بالاتر بزنه، یه تاچ بالاتر، تک و تاچ با هم قاطی شد، یه تاچ بالاتر بزنه رو 64700 برگرده و ما بتونیم بیت کوین رو یک مقداری اصلاحی و بعد از اون به سمت بالا حرکت بدیم. بیشتر صحبت این ویدیوی فورکست روی طلا بود، چون هفته‌ایه که رو چارت های دیگه ما خیلی چیزی ندیدیم. بیشتر فکر میکنم طلا پورتریت تر باشه و هفته ولتایی هم برای طلا خواهیم داشت، چون اگه کندل هفتگی رو ما چک بکنیم، یه هفته رفت و برگشتی ما داشتیم که حالا اوپنی که اینجا بود به بالا و بعد از اونم به سمت پایین حرکت کردش. این سطوح رو روی چارتتون بندازید، در طول هفته نگاه بکنید، با ستاپ خودتون مقایسه بکنید. اگر جایی سطوح مورد نظر من با دیدگاه خودتون یکی در اومد، میتونید توی تصمیم گیری بهتر عمل کنید. خیلی مخلصیم، خیلی دوستتون دارم، مراقب خودتون باشید. امیدوارم که یه هفته پرپول و پرسود پیش رو داشته باشید.